اگه بخواید دندونی که تو ناحیه لبخندتون قرار داره رو بازسازی بکنید، ترجیحتون لامینیت یا روکشه. وقتی که از لامینیت و روکش صحبت می‌کنیم، در واقع داریم از دو فلسفه درمانی متفاوت حرف می‌زنیم. روکش‌ها به طور کلی واسه اون دندونایی که پوسیدگی بیشتری دارن بهترن و لامینیت‌ها برای زیباتر شدن دندونایی که سالمن به درد می‌خورن. توی این ویدیو اول می‌خوایم شباهت‌ها و تفاوت‌های این دو تا درمان رو بررسی بکنیم و بعد راجع به هر کدومشون یه سری توضیحات بدیم. پس تو ادامه این ویدیو همراه من باشید. درود بر شما، زهیرم و اینجا دنتراپی. خوشحالم که توی این چنل میتونم ویدیوهای در مورد دندانپزشکی بسازم. آدرس چنل تلگرام دنتراپی همین پایین میذارم که میتونید سابسکرایب کنید. خب در ابتدا میخوایم ببینیم که این دوتا چه تفاوت و چه شباهتایی با هم دارن. خب مهمترین شباهتی که دارن اینه که جفتشون طبیعی به نظر میاد. یعنی شما چه روکش بکنین چه لامینیت خیلی سخت تشخیص داده میشه نسبت به دندون طبیعیت و شاید خیلی فکر نکنن که اصلا این دندون طبیعی نیستش. اما یه سری تفاوت‌ها هم دارن که خب ناشی میشه از کلا همون کانسپت یا مفهوم درمانشون. در واقع روکش ها کل دندون رو میپوشونن مثل یک کلاه، به خاطر همین دندون تراش میخوره و این کلاه میاد روی دندون میشینه، ولی لامینیت ها فقط قسمت‌های جلوی دندون رو میپوشونن، مثل اون کار ناخن‌کاری که خانم‌ها انجام میدن. در واقع اهدافی که این درمان رو دنبالش هستن با هم متفاوتن. وقتی که حرف از روکش زده میشه، منظورمون اینه که اون دندون الان توی موقعیت حیاتی قرار داره و باید حفظ بشه. ولی وقتی صحبت از لامینیت میشه، طبیعتاً بحث‌های زیبایی بیشتر مطرحه. حالا می‌خوایم ببینیم که اصلا ونیرها چی ان و چه معایب و چه مزایایی دارن. ونیرها به طور کلی به دو دسته تقسیم میشن: ونیرهای پورسلنی و ونیرهای کامپوزیتی که بیشتر دنبال اهداف زیبایی هستن. در واقع وقتی که دندونو میخوان که زیباتر به نظر برسن، یه لول سفیدتر بشن، بیمارا درخواست میکنن که حالا لامینیت انجام بدن که میشه همون ونیرهای پورسلنی یا سرامیکی، و یا کامپوزیت بکنن دندوناشون که بهش میگن ونیرهای کامپوزیت. در واقع از مزایایی که دارن اینه که باعث زیباتر شدن لبخند میشن. یه جاهایی حتی به جای بلیچینگ میتونن استفاده بشن که به صرفه تر میتونه باشه، ولی خب معایب زیادی هم دارن. مهمترینش اینه که درمان گرونی هستش و شما نیازه که چند تا دندون رو لامینیت بکنید. یعنی اگه بخواید توی ناحیه لبخندتون این کارو انجام بدید، ممکنه بین 6 تا 8 دندون یا حتی بیشتر رو نیاز باشه که لامینیت بکنید و همچنین بیمه ها هم قبول نمیکنن هزینه‌های لامینیت رو و خب این یه چالش دیگه است. توضیحات بیشتری رو من راجع به ونیرهای پورسلنی یا همین لامینیت ها و ونیر کامپوزیت یا همون کامپوزیت کردن قبلا توی ویدیوی جداگونه دادم که این بالا میذارم، میتونید ببینیدش. قبل از اینکه بریم راجع به روکش صحبت بکنیم، اگه ویدیو رو دوست داشتی لطفا لایک و سابسکرایب کن. از نظراتت توی کامنت ها میتونی بهم بگی و برای اطلاع از آپلودهای بعدی روی زنگوله میتونی کلیک کنی. حالا میخوایم ببینیم که روکش ها چی ان و چه مزایا و معایبی دارن. وقتی که یه دندون پوسیدگی وسیع داشته باشه، ما برای حفظش از روکش ها ممکن استفاده بکنیم. در واقع وقتی که نشه با ترمیم مستقیم مثل آمالگام و یا کامپوزیت دندون رو نجات داد، رو میاریم به روکش. در واقع روکش باعث توزیع بهتر نیروهای جویدن حین غذا خوردن میشه و همین باعث میشه که دندون برای مدت بیشتری بتونه به حیاتش ادامه بده. حالا روکش ها هم مدل‌های متفاوتی دارن. روکش هایی که توی ناحیه زیبایی استفاده میشن معمولا فول سرامیک یا زیرکونیان، یعنی کاملا از مواد شفاف یا همرنگ دندون ساخته شدن. ولی خب روکشایی که توی مناطق خلفی یا عقبی استفاده میشه ممکنه یه مقدار فلز هم داشته باشه که البته این فلز به طوری نیستش که بشه دیدش. از دیگر مزایای روکش‌ها این هستش که معمولا تحت پوشش بیمه هستن و همچنین با یه بار روکش ساختن شما میتونید مثلا جای 3 تا 4 تا دندون رو پر بکنید، همون چیزی که ما بهش میگیم بریج یا به معنای پل، که در واقع شما 2 تا پایه دارید و بین اون رو بریج میتونه بپوشونه واسه شما. و از معایبش به این میشه اشاره کرد که تهاجمی تر نسبت به لامینیت، یعنی تراش بیشتری طبیعتا نیازه، که البته با توجه به اینکه اون دندون قبلا تخریب بیشتری هم تجربه کرده دور از ذهن نیست و کاملا این یه چیز طبیعیه. و یکی دیگه از معایبی که داره اینه که ممکنه بخشی از فلزش مشخص بشه که خب ظاهر دندون رو میتونه نازیبا بکنه. حالا کدوم یکی از این ترمیم‌ها بیشتر باقی میمونن، روکش ها یا لامینیت ها؟ ثابت شده که اگه مراقبت خوبی ازشون بشه به مدت 7 تا 10 سال به طور میانگین
رنگین میتونن عمر بکنن و علاوه طول عمر با هم مشابهن. حالا میخوایم ببینیم که کدومشون گرونترن. طبیعتا لامینیت گرونتره. تو دنیایی که همه اسیر زیبایی و مد و فشن و مصرف گرایی شدیم، جایی که پول حرف اولو میزنه طبیعتا همه دنبال اونن. در نهایت کدوم به درد تو میخوره؟ اگه یه تک دندون رو عصب کشی کردی میخوای ترمیمش بکنی، روکش پیشنهاد میشه. ولی اگه دوست داری لبخند جذابتر به نظر برسه یا از سفید معمولی خسته شدی و سفید یخچالی دلت میخواد، حتما لامینیت کن. امیدوارم ویدیو برات مفید بوده باشه. اگر همینطوری بوده لطفا لایک و سابسکرایب کن. اگه نظری داری توی کامنت ها برام بنویس و برای اطلاع از آپلودهای بعدی روی زنگوله کلیک کن. من 2 تا ویدیو دیگه به شما پیشنهاد میدم که در صورت تمایل میتونید ببینید.